شاکر همه براریا مخلص همتون. ساینا اس، ساینا معمولی، تیبا کویک. دوی ما بنده خدا صبح می اومده انداخته توی چاله، کمک کج شده. خب حالا من اینو جمع کردم با اینکه فنر جمع کنو ببینید دیگه خلاص شد اون ترس و لرز موقع فنر جمع کردن. بالا دستش نیست، میدونی چرا؟ چون تو 2 دقیقه فنر جمع میکنه و میبندی. حالا من بازش کردم، خب گفتم چون قشنگه فیلمشو بگیریم. خب نگاه کن، بیا اینور واسه اینور. این در میاری. میخوام کمک رو بهتون نشون بدم. خب ببینید تو تیبا ساینا کویک باید اینو بذاری، ولی پژو چون فنرش بزرگه لازم نیست. همین اول یه نکته بسیار مهم بهتون بگم. توی پرایدو دیدین روی توپی سرکمکش یه چاک داره، مثلا اینجاش که شما باید به چاک خود به قول ما یه بریدگی داره، اون چاک اومده روی جای منجده. اینجا رو میبینی؟ اوکی. حالا فنر رو ور میداری، گرگیش افتاد. منظورم این چاک است رفقا، نگاه کنید اینجا رو دقت کن، میبینی قشنگ گرفته میشه. خب حالا فقط نگاه کن ببین کمک چه کار رفته. او مای گاد، نگاه کنید چی شده. قشنگ بگیر اینجوری ببینم میفته کجیش، یا اینجوری دیگه قشنگ کج شده رفقا. نگاه اینجوری، این کمک. حالا یه کمک نو رادیکال جنس خوبه، 3800 قیمتش. جون بیا فنر جمع کن و بچسب. بیا اینجا پایین اینو بگیر. آقا محمد رضای حاجی پور، نگهدار رفقا. برین داخل پیجش یا به شمارش زنگ بزنید، خیلی کار درسته واقعا. شما 2 تا واشه سرسنده پیج عوض کنی پولش در میاد، خیلی مشتی. حالا بیا بالا، نگاه شما باید اینجا رو بندازی این پایین، یا حالتی حواس باشه جوری که در آوردی همینجوری هم چی باید بذاری و ببندی. گردگیر برو دور. لایک پایین ویدیو رو بزن، حواست اینجا باشه، من خودم گردگیر رو برمیدارم. لایک پایین ویدیو رو بزن، یک کامنت خارجی چخچخی هم بزن. چخچخی یعنی خیلی عالی. نگاه حالا گردگیش سالم میندازی سر جاش. خب بعد فنر هر جا دست منه. این کمک هم یه چاک داره رفقا. اینجا رو نگاه کن، این حالتی پایین است. من نور رو بگیرم، اینجا رو بگیره قشنگ، اینجا رو بگیر. اینجا رو میبینی، اینجا سر فنر باید بیفتی اینجا پایین رو بگیر. امیر حسین زوم بزن، بلند شو سرپا واسا، زوم کن. نگاه این پایین، اینجا رو میبینی، اینجا اخ نمیتونه بگیری. نگاه کن، بده من رفقا. نگاه کنید اینجا یه گودال هست، به قول ما یکم اینجا اینجوری باید بیفته. نگاه سر فنر باید اینجا بیفته. نگاه اینجوری زوم کن امیر حسین، یاد بگیر. خان از روی ویدیوی ما بگیر اینو، از روی ویدیوی ما جرأت تعویض توپی سرکمک رو داشته باشن. زوم کن قشنگ، میتونی بیاری جلو، زوم کنی بیاری جلو. خب حالا بیا این ور واسا، از بالا قشنگ نگاه. اینجاش که میبینید جای خار داره، شما باید با اینجا تنظیم کنی. سوراخم رو به جلو. آبارکلا. بعد فرضم بود شما اینم میذاری اینجوری، یه حالتی یکم بیا بالا. خب حالا میاریش پایین. فقط نگاه کنید تو چند ثانیه این باید وسط باشه رفقا. از بالا اونجا اصلا نیاز نیست واسه. نگاه من میخوام رو چاکه بندازم.
نگاه چاکه نیومد بالا، میبینی چون کمک وسط نیست. حالا اومد بالا، نگاه به همین راحتی. حالا این پیمو میبینی، نگاه قشنگ از این ور نگاه کن، از این ور. خلاص ولش کن، اغش کن. خب حالا منو بگیر، توپی سر کمک پراید دو تا پیچ داره، یکی این ورشه یکی این ورشه. نگاه کن اینجا رو بگیر امیر حسین، یکی این ورشه یکی اینجا، ولی تیبا سونی کویک سه تا پیچ داره و اینکه بولبورینگیه. دقت کن، شما باید گریس بزنی یا روغن بزنی. حالا اینجا رو نگاه کن، توپل میفته سر جاش، یه روغن میزنیم، یه روغن مشتی. حالا یه دور میدی جان، عشق است. پاشر پاشر هم نداره، مورش میندازی. خب حالا سفتش میکنی. سگیوار رفقا برو دور. به همین میگن تعویض کمک. حالا رو فنر جمع کنه مشتی. حالا بیا جلو، میخوای ورش داری خیلی مرتب اصلا عشق کن. جون حالا بذار دور بخور اغش کنه. بیا اینو باید بذاری زیرش چون توپیش کوچیک. خب خوبه. حالا توپی رو ور میداری یا کمک کن این حالتی. اینجا رو نگاه کن، اینا چیزایی که شرکت خودش گذاشته، مثلا خودش جایی نخوره کارتون رو پاره نکنه. چیزی نداره. خب حالا بریم واسه جا زدنش. بیا جا بدنمش رو بیا این بر واسه، بیا این بر واسه شو. خب نگاه میکنی دو تا پیش این ور میفته. نگاه شما از اون بالا این حالتی. خب حالا بیا بالا اینجا واسه، از این ور بیا، از این ور بیا، اصلا عجله نکن امیر حسین، خودت باش. خب موراشو چیکار کردی اینجا؟ نگاه کنید اتصال بدنش باید زیرش رو تمیز میکرد، اینو بعد اتصال بدنش میبست. باید برای کمک پایین نیفته. استیتلا مکانیک. حالا بیا اینجا لایک و سابسکرایب یادتون نره. شاکر همی برید یا نور اینجوری کن، حواس به نورم باشه. به به چه کنه دایی ما با کمک نو اغش کنه اغش. خب مورشو میبندی. رفقا دقت لازم داشتین، موجگیر روی رفقا کمک پراید میخوره. یا اینجا از این پشت شما باید اینو بیرو پایین جا بزنی. اینجا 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 برو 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 بیا جلو بیا جلو بیا جلو، پایین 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 اینجا اینجا میخوره. خب حالا برگرد. خب بگی نوری تو زوم کردن باید حواست باشه و این سنا کیفیتش هم خوب باشه. رفقا منو بگیر، من دوست دارم وقتی ویدیو استیتلا رو میبینید با اعتماد کامل، بعد یه تیکش خراب میشه از ماشین تو خدای نکرده بری عوض کنی، بعد با خودت نگی ای بابا نگاه این تیکر رو نگرفت کات کرد. نداشت اینجوری نیست ویدیو ما. خب حالا بخوای اینو بندازی پایین جاش بزنی، یه قلمی تایله بیری چیزی ور میداری، حواست فقط به اینجا باشه. نگاه این حالتی، نگاه کن اینجا رو، الان میگیریش اونجا رو. خیلی قشنگ. حالا موراش از پشت میبینی. نگاه گفتم از اینجا رو بگیر امیر حسین، اینجا نگاه بنداز رو پلوس، یه دست نور من بده، من دو دستی بگیر، دو دستی بگیر. خب نگاه روی موجگیر و پلوس جاش میزنی. خب حالا بیا بالا، مورش از اینجا میبندی. اتفاق با خودتون نگی این ناقص ویدیو باز کردنشو نگرفتید، یه ویدیو جدا گذاشتیم. حالا اینجا
اینجا حواست هست. این حالتی خارج جا می‌کنی. زوم کردن رو باید بلد باشی. الان از اینجا نرو اونور. خب رفقا نگاه کنید. این حالتی یه ضربه میخواد فقط. حالا پیچه کمک رو صفر میکنه با بوکس 17 و آچار 17. الان من صفرش کنم. البته نگاه کن. بیا بالا اینا رو بگیر. اونجا رو نگه دار تا من بیام صفتش کنم. حالا بیا پایین. یه جا واسه قشنگ ببین. یکی کوتاه میخواد. بگیر. اینم سفت. خب این سنسور ABS فقط جای دست منو بگیر. خب خلاص. رفقا به این میگن تعویض. ولش کن دیگه. نور رو بنداز پایین بیا. خب رفقا اینم از جمع کردن فنر ساینا که فقط گفتم ببینید. چاکه حواستون باشه. بعد نگاه کنید. نگاه الان این کمک نوعه. خب بیا اینجا. من این چجوری اینجا بندازم؟ جا میشه یا نه؟ خدا کنه که جا بشه. نگاه خیلی جا. نگاه. چون سر کمک بالای. نگاه ببینید اینا. این کمک جدیدا اینجوری هست. بیا جلو زوم کن. آفرین. باید نگاه جا نمیشه ولی کمک خودش نگاه کن. بیا اینجا. اوکی. خب رفقا اینم از جمع کردن فنر. لایک و سابسکرایب یادتون نره. استیلام شنک.